دوستای عزیز، به برنامه دیگر جوا خوش آمدید. دوستای عزیز، این دومین برنامه جوا هست که انشالله با شما دوستان عزیز یک جا به پیش میریم. در برنامه قبلی ما اولین پروگرام جوا را نوشته کردیم برای دمی ویژوال استودیو کد که داریم، که در اون میتونیم پروگرام جوا خودمون کد جوا رو نوشته کنیم. اول ما رفتیم فولدر جنریت کردیم، ساختیم. بعد از اون رفتیم ویژوال استودیو کد رو باز کردیم. بله، بعد از اون بعد از باز کردن ویژوال استودیو کد از در فایل رفتیم، اد فولدر گفتیم و این فولدر که ما جنریت کرده بودیم در دسکتاپ خود در اینجا او را در ورک اسپیس اد کردیم. بعد از او بالای زی نیو فایل رفتیم. اگر ما میخوایم عدد اشاری بتیم، باید برای جواب مشخص بسازیم که عدد را که ما میتیم ولیوی را که ما میتیم اشاری هست. و اگر بخوایم ما برایش یک انتجر یا عدد غیر اشاری بتیم، باید ما برایش دکلیر کنیم که عدد که ما میتیم ای عدد غیر اشاری می باشد. و این قسم وقتی که ما میخوایم تکست نوشته کنیم، که جمله نوشته کنیم، باید بر جواب مشخص بسازیم که چیزی را که ما برای نوشته میکنیم یک جمله هست، یک استرینگ هست که ما برای میدهیم. و بعد از اون که ما با او استرینگ یا او ولیوی که ما دادیم چی کارها را انجام میدیم، بعد پروگرامش نوشته میکنیم و جواب خود در قدم میره و قدم به قدم، خط به خط پیش رفته میره. در جاوا انواع و اقسام مختلف از داتا تایپش وجود داره. نظر به ایست که رنج از اون داتا تایپ هست یا سایز داتا تایپ هست. اگر در گوگل ما سرچ کنیم به داتا تایپ این جاوا، مثلا دیر از گوگل گرفتیم، مثلا بایت داریم، چار داریم، شارت داریم، انت که انتجر غیر اشاری از، لانگ است، فلوت است و دوبل هست. دوبل به اعداد اشاری ما نوشته میکنیم. بعدا میبینیم که ما چه قسم میره استفاده میکنیم. مثلا وقتی که میخوایم یک واریابل داشته باشیم، در اون واریابل تنها ما 8 بیتس مثلا در اون جابجا کرده بتانیم یا سیف کرده بتانیم، پس از بایت استفاده کرده میتونیم که رنج ولیو ایزی از منفی 128 تا مثبت 127 است. و اون قسم 4 برای حروف استفاده میشه. مثلا ما میخوایم دکلیر کنیم یک حرف که A, B, C, D یا هر حرفی که باشه، ما 4 استفاده میکنیم. شارت هم برای ولیو یا اعداد استفاده میشه یا داتا تایپ استفاده میشه که رنجش مثلا 16 بیتس هست، یعنی اندازه از اون رو که وقتی که ما با پروگرام میتیم و پروگرام رو دوباره به بیتس کانورت میکنه و 16 بیتس شود. و یا اگر رنجش رو بگیریم از مینوس منفی 32768 تا به مثبت 32767 هست. و اون ترتیب لانگ است، دوبل هست که بعدا میبینیم هر کدام از این که ما چه قسم میتونیم در جوایی را دکلیر کنیم. شروع میکنیم. مثلا ما میخوایم در این پروگرام از جوا میخوایم که ما حاصل جمع دو عدد برای ما بدهد و این عدد ما باید برای جواب مشخص بسازیم. میگیم که دو عدد که ما میتیم این دو عدد غیر اشاری هست، پس از انت استفاده میکنیم. انت از این داتا تایپ هست که برای اعداد غیر اشاری استفاده میشه. قبل اینجا هم نشان دادیم برایتان که انت تقریبا 4 بایت یا 32 بیتس هست. انت برای اعداد غیر اشاری استفاده میشه. اگر ما اشاری می داشتیم پس از دوبل استفاده میکنیم. اینجا میگیم انت. بعد از او
دکلیر میکنیم امی وریبل ایره هر نام داده میتونیم، اما ما مثلا یک نام مکمل داده میتونیم، در بینش فاصله داده نمیتونیم. مثلا نشته کردن نمیتونیم که نمبر باز یک فاصله بتیم، باز جی اف مساوی به ایزی میشه نه. بله اندرسکور در بینش داده میتونیم، این بری وریابل خود دکلیر که میکنیم. دیگه مثلا نمبر داده میتونیم، بعد از او هرچی که باشه مثلا 12 و همراه سیم کالن هر جمله ای که نشته میکنیم بدون فانکشن، که هر فانکشن با curly braces opening and or closing curly braces شروع و ختم میشه. مثلا این یک میتود هست در جاوا به نام میتود یاد میشه. اگر ما پروگرام های دیگر استفاده کنیم، مثلا C++, پایتون، مطلب، در اونها به نام، یا مثلا جاوا اسکریپت به نام فانکشن اینها یاد میشه، اما در جاوا به نام میتود یاد میشه. خب هر میتود ما گفتیم چطور میفهمیم که در کجا شروع و در کجا ختم میشه. میتود ها با پابلیک شروع میشه و پابلیک پریوات شروع میشه و بعد از او هر میتود توسط curly braces شروع و ختم میشه. خب ما میخوایم حالا امی چی خود تغییر میدیم، به نام تغییر میدیم نمبر یک عدد دیگه هم دکلیر میکنیم که او عبارت است، میگیم نمبر 2 مساوی میشه با 2 و سیمیکالن. اگر سیمیکالن نتیم پروگرام ما رن نمیکنه، چون اینجا یک اشتباه وجود داره و گفتیم که جاوا پروگرامینگ لنگویج یک پروگرام هست که بسیار اساس هست، هر چیز را با اون طریقش اگر نباشه قبول نمیکنه. مثلا اگر ما پایتون کار کنیم یا C++ کار کنیم، ضرورت به این نیست ما دکلیر کنیم که این داتا تایپ ما که ما میتیم از کدام نوع هست، آیا استرینگ هست، آیا ای اشاری هست، غیر اشاری هست. نخیر، اگر مثلا مطلب می بود ضرورت ما با این نداشتیم دکلیر میکردیم، تنها نشته میکردیم که نمبر. مساوی به ازی میشد، پروگرام قبول میکرد. اما اینجا چون جاوا هست ما باید برش دکلیر کنیم. خب حالا میخوایم که حاصل جمع از دو عدد پروگرام با ما پرینت اوت کنه. ضرورت به یک وریابل سومی داریم که در اونجا ما امی حاصل جمع از دو عدد ذخیره بکنیم. خب یک وریابل دیگه دکلیر میکنیم، اسمش میگذاریم سم مساوی به نمبر 1 جمع نمبر 2. خب چون حاصل جمع دو عدد غیر حشاری هم یک عدد غیر حشاری می باشه، به اون خاطر ما دکلیر کردیم که انتجر هست. خب میخوایم ولی پروگرام با ما پرینت اوت کنه. در اینجا نشته میکنیم دسام اس. خب این یک تکست است که هر چیز میتونیم نشته بکنیم، یک تکست است که در ترمینال با ما پرینت اوت میشه. بعد از تکست هر وریابل که ما میخوایم پرینت اوت کنیم علامت مثبت میتیم و همون وریابل رو میخوایم. مثلا ما میخوایم که حاصل جمع سم ما در اینجا بتا چند هست و می ترتیب میتونیم منشته کنیم نمبر 1 بتا چند هست، جمع نمبر 2 بتا چند هست. خب جمع در اینجا به معنای از این است که دو عدد با هم جمع میکنه. جمع به معنای از است که اینی و اینی را با ما پرینت اوت کنه. خب ما میخوایم تنها سم رو پرینت اوت کنه، سم نشته میکنیم و پروگرام خود رن میکنیم. بله the sum is 14. خب با این ترتیب ما میتونیم مثلا حاصل تقسیم، حاصل ضرب پرینت اوت کنیم. مثلا اگه بخوایم حاصل منفی دو عدد امی دو عدد پروگرام با ما پرینت اوت کنم، ضرورت به یک وریابل جدید داریم که ما دکلیر کنیم. مثلا اسمش هم میگذاریم ست مساوی به نمبر 1 منفی نمبر 2 و از پروگرام میخوایم که این رو ما پرینت اوت کنیم. خب ما میتونیم در این یک سیستم پوینت اوت پوینت پرینت لاین
بگذاریم هیره شما میکنیم پلاس سب. خب پروگرام خود رن میکنیم. ببینیم اینجا نوشته است the sum is 1410. خب اینجا گفتیم سم به ما پرینت اوت کو و سب پرینت اوت کو و این دو تا را پالوی هم به ما پرینت اوت میکنه که در حقیقت اولش 14 یعنی 12 جمع 2 14 هست و 12 منفی 2 10 هست. اولش 14 جواب حاصل جمع هست و یا جواب حاصل منفی هست. میخوایم که دو تا از هم دیگر جدا شود، پس به بین از اینها یک string اضافه میکنیم و string همیشه گفتیم که داخل دوبل کوتیشن نشته میکنیم. the sub is ایره به ما پروگرام print out میکنه و plus ایره print out run میگیم برش. بله حالا ببینیم the sum is 14 the sub is 10. اگر ما بخوایم که لاین در لاین پروگرام با ما پرینت اوت کنیم، یک طریقه ای هست که ما یک لاین جدید اشتراک میکنیم system.out.println system.out.println اشتراک کردیم. اشتراک میکنیم که به جای اشتراک میکنیم که the sub is sub ما پرینت اوت کنه و sub از اینجا دور میکنیم. بله ران میکنیم پروگرام خودم در دو لاین مختلف برای ما پروگرام جوابش میده. به می ترتیب ما میتونیم مثلا حاصل ضرب حاصل تقسیم دو عدد پروگرام برای ما پرینت اوت کنه. خب این بود اجندای امروز ما. در ویدیو های بعدی انشالله از دوبل استفاده میکنیم و حاصل تقسیم و حاصل ضرب میبینیم چه قسم پروگرام با ما پرینت اوت میکنه. منتظر نظریات، انتقادات و پیشنهادات شما دوستان هستم و اگر کدام کمی کاستی از طرف بنده صورت میگیره امیدوارم شما از کاستی های من چشم پوشی کنید. تا ویدیوی بعدی خدا یار و نگهدار.